خدایی تو دلم مونده، یعنی ته دلم مونده با این سخنرانیش. اینو حتما باید بریم جلو ببینیم این چجوری، یعنی این استعفا چجوری شد، واقعا استعفا شد. 3-2-1 روز دوشنبه گذشته قبل از اینکه مکس ماندی ما منتشر بشه، آقای ترودو اومد و اعلام کرد که استعفا خواهد کرد. اون روز دوشنبه ما 4 تا پیشنهاد در حقیقت پیش بینی داشتیم توی ویدیومون که چه اتفاقی خواهد افتاد، که آقای ترودو عملا روز دوشنبه اومد اینا رو ترکیبی همه رو با هم دیگه قاطی کرد و استعفا داد و مجلس رو تعطیل کرد. و ولی واقعا آیا استعفا داد؟ سلام، من مهران مرجانگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. در خدمتتون هستم با مکس ماندی 13 ژانویه 2025. امروز میخوایم سخنرانی استعفای آقای ترودو رو با هم دیگه یه بررسی کوچیک کنیم. بعدش میخوایم بریم در مورد مراسم ختم آقای جیمی کارتر رئیس جمهور امریکا یه نگاهی بندازیم. مراسم البته چیز بود، چی میگن، خاکسپاریشون و مراسم ختمش. در مورد قوانین مورگیج صحبت خواهیم کرد. در مورد خونه های لاکچری که قیمتشون تکون خورده میخوایم یه صحبتی بکنیم. و در قسمت آخر هم میریم یه نگاهی با آقای داکفورد، یعنی تدیبر استان اونتاریو بندازیم که ایشون توی هایوی 401 تصادف کرده و گفتش که کلم مثل کله لایمستون میمونه، یعنی مثل سنگ آهک میمونه. خب برای اینکه ببینیم که آقای ترودو چه کاری کرد، باید بریم سخنرانی ایشون رو یه بررسی با هم دیگه بکنیم. سخنرانی رو میریم جلو با هم دیگه میبینیم. My friends, as you all know, I'm a fighter. ببخشید، ایشون گفتش که دوستان همونجوری که میدونیم من یک جنگنده و رزمنده هستم. خدایی اگه ترامپ این حرفو میزد یه چیزی، ولی واقعا نمیدونم. Well, I watched his resignation speech. You know, I've never heard Justin Trudeau say a true word in his entire life. I'm a pretty astute clinician, and I can, if I pay attention, I can tell the difference between someone who's, you know, merely wrong and trying his best, and someone who just lies with every single breath. And he is definitely a person like that. Everything he does is an act. And his resignation speech was an act. You could tell because today he started out with the words, well, everyone knows that I'm a fighter and I don't give up. And I mean, Pierce, I don't know about you, but I can't imagine myself ever saying something like that in public. Who would say that? I know. I'm a fighter. Especially as you're giving up. Really? Especially as you're literally giving up. Well. It's like, I quit, Yeah, but I'm well, not you- a quitter. you know. Yes, you are. You're literally quitting Yeah, in front of our exactly. eyes. اینجوری میشه که نخست وزیر مملکت که معروفه به این که خیلی آدم صافتیه میاد میگه I'm fighter، تا گوشت و استخون من جنگنده است، ولی شرمنده اومدم امروز استعفا بدم برم. Every bone in my body has always told me to fight because I care deeply about Canadians. I care deeply about this country. And I will always be motivated by what is in the best interest of Canadians. این قسمت هم میگه که من تمام کاری که میکنم در بست اینترست، یعنی در حقیقت به نفع، از ته دلم به نفع کانادایی‌ها دارم کار میکنم. سوال از آقای، ایشون هنوز نخست وزیرند، سوال از آقای نخست وزیر، اگر شما در حقیقت کانادا رو در نظر میگرفتی و اول میذاشتی در این وضعیت خطرناکی که 27 ژانویه آقای ترامپ داره میاد و 25% گفته تعرفه میذاره و تهدید کرده که با تعرفه ها و فشار اقتصادی کانادا رو به زانو در میاره، یک مجلس رو تعطیل نمی‌کردی؟ با این هم دردسر درست نمی‌کردی برای مملکت؟ یا باید زودتر استعفا میدادی که وقتی این اتفاق میافتاد ما یه دونه نخست وزیر جدید داشتیم، یا اینکه اینا رو میذاشتی اول با ترامپ دیل میکردی بعداً استعفا میدادی میومدی بیرون؟ شما مجلس رو تعطیل کردی، دیگه کسی حرف خودت هم گوش نمیکنه، اعضای حزب لیبرال هم حرفتو گوش نمیکنن. چه انتظاری هست که شما بری توی امریکا و در مقابل ترامپ وایسی برای کانادایی‌ها بجنگی؟ عملاً دیگه کسی شما رو حساب نمیکنه دیگه اونجا. یعنی الان طوری شده که نخست وزیرهای استانی
پریمیرهای استانی دارن میگن که آقا مملکت که صاحب نداره، ما داریم میریم اونجا بجنگیم. همشون دارن جمع میشن برن آقای ترامپ اونجا ببینن چجوری میتونن فایت کنن در مقابل 25% تعرفه که آقای ترامپ داره میذاره. و ایشون سخنرانیش میگه که آقا ام فایتر، من فایترم و جنگجو هستم ولی شرمنده ما رفتیم مجلس هم تعطیل کردم، یه لگدم خوابون بیخ گوش خانه مردم، 2 ماه هم مجلس رو تعطیل کرد، 2 ماه خورده ای، عملا فوریه تا مارچ و اول تا 24 مارچ تعطیل کرد، یعنی 2 ماه و نیم مجلس هم تعطیل کرد که هیچ کس هیچ قانونی هم دیگه اونجا نتونه بگذرونه. تو حیثیتی که مجلسی رو به بازی گرفتی. چرا این کارو کرد؟ از ترس این که خدای نکرده رأی عدم اعتماد به ایشون ندن، ایشون از کار برکنار بشه، آبروریزی بشه، خودش بره کنار. و این به نظر من نه تنها منافع کانادایی رو در اولویت قرار نداد، فقط منافع حزب لیبرال و خودش رو در اولویت گذاشت و احتمالاً کنارش هم آقای جگمیت سینگ رو گذاشت که آقای جگمیت سینگ روز 25 که پارلمان برمیگرده 2.2 میلیون دلار پنشنش کاور شده، تموم شده رفته. تمام این فایتا فقط برای این بود که اینا یه سر و سامون پیدا کنن. هیچ کس برای کانادایی ها تو سخنرانی ایشون که این همه میگن، به نظر من هیچ کدوم از اینا دلشون نسوخت برای کانادایی ها و مردم کانادا. And the fact is, despite best efforts to work through it, Parliament has been paralyzed for months after what has been the longest session of a minority parliament in Canadian history. That's why this morning I advised the Governor General that we need a new session of Parliament. She has granted this request, and the House will now be prorogued until March 24th. تا 24 مارچ مجلس تعطیل شد. مملکت صاحب نداره. نه آقای ترودو الان درست حسابی نخست وزیر حساب میکنن، نه مجلسی داره که براش فایت کنن و در بدترین وضعیت روز 27 ژانویه که آقای ترامپ بیاد سر کار، نمیدونیم سرمون چه خواهد اومد توی کانادا. Over the holidays, I've also had a chance to reflect and have had long talks with my family about our future. Throughout the course of my career, any success I have personally achieved has been because of their support and with their encouragement. So last night over dinner, I told my kids about the decision that I'm sharing with you today. I intend to resign as party leader, as Prime Minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process. ایشون استعفا نداد، گفت استعفا خواهم داد، یعنی چند ماه دیگه ایشون سر کاره، بعد از اینکه حزب لیبرال خودش رو وقت پیدا کنه بره شروع کنه طبق قانون مثل که 90 روز اینا وقت دارن که برن کمپین کنن دور کانادا تا رهبری جدید رو انتخاب کنن. 90 روز دیگه کل مملکت تو کیاس میمونه. حالا این یه ماه هم یکی 2 ماه چیز هم اضافه کنیم بهش، پروروگ کردن مجلس هم بهش اضافه کنیم، یعنی احتمالا ما تا 4 تا 6 ماه دیگه نخست وزیر جدید نداریم و مثل آقای بایدن که الان هر کی میره امریکا یه راست میره مارالاگو، انگار کاخ سفید تو مارالاگو، در صورتی که رئیس جمهور کنونی آقای بایدن هیچ کسی که آدمش حساب نمیکنه. از این به بعد هم همین اتفاق خواهد افتاد تو کانادا. یه کسی با ایشون کاری نداره و مملکت عملاً بی‌صاحبه. Last night I asked the president of the Liberal Party to begin that process. This country deserves a real choice in the next election, and it has become clear to me that if I'm having to fight internal battles, I cannot be the best option. 2 چیز. یکی این که ایشون سخنرانی جدیش رو با این جمله شروع کرد که I'm a fighter. یعنی اول وقتی میگن نارسیسیست هست ایشون، خودشیفته است، راست میگن. اولین صحبتش این بود که من جنگندم، هیچ اصلا کاری با مردم کانادا اولش نداشتش، یعنی اول منم. خب این یکی از نشانه‌های خودشیفتگیش. دومین مسئله اینه که یک کلام در مورد این که
اعتبارش در بین مردم کانادا اومده پایین. آمارا نشون میده که ایشون دیگه اون رأی از مردم نداره و مردم ناراحت از دستشون. هیچ به اون اشاره‌ای نکرد. به مشکلات اقتصادی کانادا که امروز حدود 80,000 نفر هوملس داره استان آنتاریو که توی ادامه ویدیو براتون میذارم گزارش رو. 80,000 نفر به اندازه یک شهر، جمعیت یک شهری مثل پیتربرو، بیشتر از جمعیت یک شهری مثل آرورا هوملس هستن تو خیابونای در حقیقت این استان، فقط یک استان، نه کانادا. The freezing temperatures that we have experienced this week have certainly brought the issue of homelessness to the forefront, both here in Toronto, but throughout the province of Ontario. And now a new report shows just how bad the issue has become and how much worse it could potentially be without investment. 80,000 is a staggering number. It's equal to a city the size of Peterborough. They're not just numbers, of course. The individuals sitting on street corners in the cold, lying on grates to keep warm in the winter, or huddled up in tents. About 81,500 people experienced homelessness in Ontario in 2024. That's a 25% increase over the last couple of years. And it could rise to nearly 300,000 people without a roof over their heads by 2035. بگذاریم دیگه حرسمون در اومد. ادامه داستان رو بریم توی بخش بعدی. هفته گذشته مراسم ختم آقای کارتر بود، جیمی کارتر. در حقیقت مراسم خاکسپاریش بود. من میگم ختم، فیونرال، مراسم در حقیقت خاکسپاری ایشون بود و تمام رئیس جمهورهای زنده امریکا با همدیگه تو دو ردیف صندلی کنار همدیگه راه نشستن. دموکرات جمهوری خواه، دموکرات جمهوری خواه با همدیگه نشستن. یه نکته جالب اینجا این بود که آقای اوباما در کنار آقای ترامپ نشست. همونطوری که میدونین آقای اوباما هنوز هنوزه در حقیقت پشت پرده دموکرات‌ها هست و سعی میکنه که این حزب رو در حقیقت هدایت کنه. ایشون بغل دست آقای ترامپ نشست. دو نفر آدمی که 2 ماه پیش همدیگر رو داشتن جر میدادن تو سوشال میدیا. یعنی ترامپ میگفتش که اوباما اصلا امریکایی نیستش، این تو کنیا به دنیا آمده. بعد آقای اوباما میگفت ایشون هیتلر رو میاد آدم میکشه و اینجوریه اونجوریه. دوتایی بغل دست هم نشسته بودن، داشتن دل میدادن و قلوه میگرفتن. بقیه رئیس جمهورام و در حقیقت معاون رئیس جمهور که خانم کاملا هریس بهشون جلوی نشسته بود، هم داشتن اینا رو چپ چپ نگاه میکردن. جالب این داستان این بود که آقای ترودو هم در این مجلس ختم شرکت کرد ولی بعدش هم اومد با خبرگزاری CNN مصاحبه داشت که خبرنگار CNN از ایشون پرسید که آیا ترامپ رو دیدی صحبت کردی؟ گفت نه ندیدم. ازش پرسیدن که چرا اومدی برای مجلس ختم جیمی کارتر؟ گفتش که جیمی کارتر دوست صمیمی پدر من بود و من یه دینی بهش داشتم که ادا کنم برای اینکه 25 سال پیش که پدر من فوت کرد اون برای مجلس در حقیقت خاکسپاری و ختم پدر من اومد کانادا و من هم وظیفه خودم میدونستم که برگردم و این دین رو ادا کنم. So you are here in Washington D.C. even though you just stepped down as your party's leader and you will soon leave as prime minister. But why was it important for you to come here to Washington today to go to President Jimmy Carter's funeral? Well, President Carter was a dear friend of my father's. They overlapped in their times of service, and Jimmy had been down at my father's after my father's funeral 25 years ago. He was always an inspiration to me in terms of compassionate, selfless leadership, and it was important for me, and I think it was important for the friendship between our countries that the Prime Minister be there to represent. اگر نمیدونین پدر ایشون که نخست وزیر بود 25 سال پیش فوت کرد. من فیلماشو حالا براتون میذارم و میبینین که در حقیقت آقای ترودو در سن 30 سالگی نشسته، مادرش بغل دستشه، برادر بعدیش
کنار مادر نشسته، پشت سر آقای ترودو فیدل کاسترو نشسته، 2 نفر اونورتر از فیدل کاسترو آقای جیمی کارتر نشسته. یعنی همه اینا در یک قاب تصویری در تمام مراسم ختم بودند. Over the last few days, citizens by the tens of thousands have turned out to bear witness of their love and admiration for Pierre. We saw it in Ottawa on Parliament Hill. We saw it on the train that brought him back home to his beloved city. و اینجا نقطه شروع سیاست آقای ترودو بود. آقای ترودو قبل از اون نمیخواست سیاستمدار بشه، دنبال معلم بودن بود و همیشه میخواست معلم بمونه و میگفت غیر ممکنه که من داخل سیاست بشم. Justin Trudeau at 23 had spent almost a decade living in Montreal. Justin. Happy Mother's Day. Accustomed now to life outside the Ottawa bubble with seemingly no interest in going back, in following his father's footsteps. Is there anything you've learned from the experiences that both your parents have gone through? But nothing I should talk about on camera, I think. Ah, the politician already. No. Never. I'm going to be a teacher. ولی برای مراسم ختم پدرش یک سخنرانی آماده کرده بود که بسیار سخنرانی قشنگی هم هستش و اومد برای پدرش، در حقیقت مراسم پدرش این سخنرانی رو کرد و انقدر این سخنرانی قشنگ بود و انقدر قشنگ این رو ادا کرد که اونجا سیاستمداران حزب لیبرال به ذهنشون که رسید که این از اسم پدرش استفاده کنیم و اینو بیاریم توی سیاست، برای اینکه این خیلی میتونه خوب صحبت کنه. یکی از تخصصهای سیاستمداران اینه که خوب صحبت میکنن. مثلا آقای اوباما که اینقدر محبوبیت داشت سخنور خیلی خوبیه. از اونور آقای ترودو همینطور، همونجوری که اوایل که انتخاب شد خیلی رأی داشت که در حقیقت بهش میگفتند ترودومانیا، که همه عاشق آقای ترودو شده بودن به خاطر اینکه سخنور خوبی بود. حتی ترامپ با تمام این مسائلی که داره خیلی خوب صحبت میکنه، خیلی محکم صحبت میکنه که طرفدار داره. اینه که یکی از تخصصهای سیاستمدارانه که سخنوران خوبی باشد و اون موقع در اون مراسم ختم که من یه تیکه از اون سخنرانی ایشون رو میذارم، اگر خواستین بعداً تو یوتیوب توی لینک ها میتونین برین تمامش رو ببینین، میبینین که شروع سیاسی آقای ترودو از کجا بود. I remember a frozen, windswept Arctic afternoon when I was bundled up into a Jeep and hustled out on a special, top secret mission. I figured I was finally going to be let into the reason for the existence of this high security Arctic base. That was exactly right. We drove slowly through and past the buildings, all of them very gray and windy. And we rounded a corner and came upon a red one. We stopped. I got out of the Jeep and started to crunch across towards the front door. But I was told no. To the window. So I clambered over the snowbank, boosted up to the window, rubbed my sleeve against the frosty glass to see inside, and as my eyes adjusted to the gloom, I saw a figure hunched over one of many work tables that seemed very cluttered. He was wearing a red suit with a furry white trim. And that's when I understood just how powerful and wonderful my father was. اگه تا اینجا برنامه با ما بودیم، برنامه که خوشتون اومده، اگه به اطلاعاتتون یک اپسیلون هم اضافه شده باشه، خدایی نامردیه، یه دونه اون سابسکرایب رو فشار بدین. اگه سابسکرایبر چنل ما نیستین لایک رو بزنین و برای یکی از دوستاتون که این اطلاعات رو نداشت بفرستین این ویدیو رو. اما در قسمت دوم برنامه میخوایم در مورد
بازار خونه های لاکچری صحبت کنیم. کمپانی ریمکس، یعنی کمپانی ما، طبق گزارشی که اخیراً منتشر کرد میگه که تعداد خرید و فروش خونه های لاکچری در تورنتو در 3 ماهه آخر سال 2024 2 برابر شده نسبت به سال قبلش. According to a new report, the luxury housing market in the GTA had double-digit growth in the last quarter of 2024. This is really interesting. RE/MAX says the number of homes that sold for more than $3 million was up just over 40% year over year. The number of homes that sold for more than $5 million jumped over 58%, even more significant. And sales of homes for more than $7.5 million was up more than 41%. RE/MAX says 250 basis point interest rate cuts helped jumpstart demand in the luxury housing market. اما موضوع بعدی یه چیزی در مورد مورگیج میخواستم بهتون بگم. یک اتفاقی در 2 بار در هفته گذشته برای آشنایان دوستان من افتاد که میخواستم اینو باهاتون شیر کنم که حواستون باشه. قبل از اینکه اینو بهتون بگم، اگر میخوایم با من وقت مشاوره خرید، فروش، اجاره یا مورگیج خونه، وام مسکن ست کنین، میتونین به شماره تلفن 416 880 6834 یا برین وبسایت meetmax.ca که آدرسش روی صفحه هسته. سر تایمی که خودتون دوست دارین، خودتون وقت دارین، میتونین یه تایمی با من ست کنین، به صورت آنلاین یا به صورت حضوری 1 ساعت مشاوره رایگان داشته باشین. خب اتفاقی که هفته پیش برای 2 تا کلاینت های من افتاد این بود که اینا مورگیجشون داشت رینیو میشد، به رینیوالش رسیده بود، به خاطر اینکه کانادا پست تو استرایک بود، نامه برای اینا نیومده بود، ایمیلاشون رفته بود توی جانک یا ایمیلاشون رو ندیده بودن. در هر صورت خیلی آدمای تکسوی نبودن که ایمیلاشون رو چک کنن و حواسشون هم نبود، یادشون رفته بود و بانکشون چون خبر از اینا نگرفته بود به صورت اتوماتیک اینا رو روی ریت بالاتر، یعنی نزدیک 7% اوپن در حقیقت رینیو کرده بود و مثلا به جای یه دونه پیمنت $3000 $4000 از حسابشون $7000 پول برداشته بود. یکی دیگه نزدیک $18000 پول برداشته بودن که تا اینا زنگ بزنن و چیز در حقیقت با بانک چک و چونه بزنن، اون یه پیمنت با اون اینترست بالا رفته و هیچ جوری هم نمیشه برگردون. اینه که حواستون باشه مورگیجاتون اگه داره رینیو میشه 1 ماه قبلش، 2 ماه قبلش اگر از بانکتون خبری نشد خودتون زنگ بزنید به بانکتون، باشون صحبت کنید. معمولاً بهترین ریتو مخصوصاً این روزا خود همون بانک میده. حتما فایت کنید. من کلاینت هایی داشتم که زنگ زدن به بانک، مثلا 0.1%، 0.2% تونستن فایت کنن نسبت به اون ریتی که بانک داشته بهشون میداده. هی چونه زدن، گفتن برو با منیجر صحبت کن، اگه ریتو خوب ندی من میرم. واسه چکوچونای مثل ایران خودمون زدن و تونستن تخفیف‌های بهتری بگیرن روی ریتاشون. بهترین ریتو معمولا شما روی رینیوال از خود همون بانکی که مورگیج گرفتین رو میگیرین. این هم موضوعی بود که حواستون باشه از دستتون نره که اونا اوپن رینیوتون میکنن با ریت بالا و حداقل یه پیمنت یه چند هزار دلاری از دست میدین. اما موضوع آخر امروزمون خیلی جالب بود. آقای داکفورد، پریمیر استان اونتاریو یا در حقیقت نخست وزیر استان اونتاریو که من بهش میگم تدی بر، ایشون داشتن توی اتوبان فروان هم 401 خودمون داشتن میرفتن که تصادف میکنن، ماشینشون چپ میکنه. بعد خبرنگار از ایشون میپرسن حالت خوبه، چجوری شد؟ میگه ماشین نفهمیدیم چی شد، خلاصه رفت و پرت شد. و الان که ازش میپرسن حالت خوبه میگه که این کله نیست که لامصب، عین سنگ میمونه. I'm okay. This head's like limestone. It's hard as a rock. And, the other driver must have been pretty surprised to see you step out of the car. No, he was out of. خلاصه اینم از داستان آقای پریمیر استان اونتاریو که خیلی الان این روزا خیلی داره تلاش میکنه که بره امریکا با ترامپ صحبت کنه و تهدید کرده. تنها کسی که تهدید محکم کرده آقای ترامپ رو ایشون هستش که گفته که آقا اگه تعرفه بذاریم با تمام برقی که داریم صادر میکنیم به امریکا که حدود نمیدونم چندین میلیون مشترک هست رو و میزنیم و قطع میکنیم. حالا ببینیم که 27 ژانویه 2025 که ترامپ میاد چه اتفاقی میفته. از اینکه برنامه ما رو دنبال میکنید، ما رو تشویق میکنید، محبت داریم به ما، تشکر میکنم. پیغام‌های محبت آمیزتون، کامنتاتون، زنگایی که میزنید، تکستایی که میزنید فوق العاده به من انرژی میده که برنامه‌های بعدی رو با قدرت بیشتری براتون بسازیم. به هر صورت روز و روزگار خوش تا هفته بعد. خدا نگهدار.